سلام دوستان، به قسمت سوم دوره آموزشی اندیکاتور RSI خوش اومدید. علیرضا منصوری هستم. توی این قسمت میخوام در مورد واگرایی صحبت کنم، همچنین اعتبار سنجی واگرایی ها و دو واگرایی مثبت و منفی. قسمت آسونی هستش، از نظر یادگیری بسیار بسیار آسونه، اما بسیار مهم، خیلی مهمه. باید خوب اینو یاد بگیرید. چیز زیادی نداره واسه یاد گرفتن، ساده است، ولی خب نقش بسیار مهمی توی تحلیل داره، توی سیگنال گرفتن داره. پس با دقت زیادی این ویدیو رو ببینید و نکته برداری کنید. دوستان، برای فهمیدن واگرایی قبلش بهتره که بدونید همگرایی چیه و مبحث واگرایی رو برای شما قابل فهمتر میکنم. همگرایی چیست؟ همگرایی در RSI بیانگر این است که اندیکاتور همسو و همجهت با قیمت حرکت می کند. در واقع اندیکاتور و نمودار قیمت یکدیگر را تایید می کنند. یعنی اینکه ببینید اندیکاتور RSI با قیمت ساختار یکسانی رو تشکیل میده تقریبا. الان مثال رو براتون میارم. این تصویر یک مثال برای همگرایی هستش. ببینید دوستان، خط بالا، این خط مشکی قیمته و خط قرمز اندیکاتور RSI. اینجا قیمت دو تا سقف تشکیل داده و سقف دوم از سقف اولی بالاتره. خب همین اتفاق هم روی RSI رخ داده، دو تا سقف تشکیل شده و سقف دوم از سقف قبلی بالاتره. ما اینجا میگیم یک همگرایی رخ داده، یعنی اندیکاتور با قیمت همجهت و همسو هستش. خب اینم دو تا مثال واقعی روی چارت طلا. ببینید دوستان، اینجا قیمت دو تا سقف تشکیل داده، سقف دومی از اولی بالاتره، روی RSI هم همین اتفاق رخ داده. ببینید سقف اول پایین تره، سقف دوم بالاتره. اینجا اندیکاتور RSI با قیمت همگرایی داره. و اما مثال سمت راست، قیمت دو تا کف زده و کف دوم پایین تر از کف اولیه و روی RSI دقیقا همین رخ داده، کف دوم پایین تر از کف اولیه. پس همگرایی رو به خوبی فهمیدید تا اینجای کار. بریم واسه واگرایی. دوستان، قبل از اینکه واگرایی رو توضیح بدم اینو بگم که پایه و اساس این سبک آموزشی، یعنی اندیکاتور RSI و سیگنال گرفتن، از همین واگرایی شروع میشه. یعنی در واقع پایه و اساس سیگنال گرفتن از این سبک همین واگرایی هستش. پس اینو خیلی خوب یاد بگیرید. واگرایی چیست؟ واگرایی در RSI بیانگر این است که اندیکاتور در جهت قیمت حرکت نمی کند، مخالف همگرایی. در واقع اندیکاتور و نمودار قیمت یکدیگر را تایید نمی کنند. خب این یعنی چی؟ الان روی چارت بهتون نشون میدم. دو تا مثال برای واگرایی آوردم در تصویر سمت چپ. ببینید رنگ آبی قیمت و رنگ قرمز RSI. در قیمت دو تا سقف ثبت شده، سقف دوم از سقف اول بالاتره، اما اندیکاتور RSI درسته که این دو تا سقف رو تشکیل داده، اما سقف دوم از اولی پایین تره. ببینید حتی ترن لاین هم گذاشتم، یک شیب صعودی داره روی قیمت، اما روی RSI شیب نزولی. پس اینجا یک واگرایی رخ داده. مثال دوم، اینجا قیمت با رنگ مشکی دو تا کف ساخته و کف دوم از اولی پایین تره. این کف الان پایین تر از اینه، اما اندیکاتور RSI دو تا کف ساخته، با این تفاوت که کف دوم از اولی بالاتره، دقیقاً خلاف چیزی که روی قیمت رخ داده. پس ما اینجا میگیم یک واگرایی اینجا رخ داده. بریم برای مثال واقعی روی چارت، اگه اشتباه نکنم طلا یا شاید هم بیت کوین، چون که من با این دوتا چارت زیاد سر و کار دارم. خب دوستان، اینجا قیمت ببینید دو تا سقف زده و سقف دوم از سقف اولی یه مقدار بالاتره، اما روی RSI ببینید سقف اول اونجایی که RSI بوده
روی RSI بالاتره، اما سقف دوم قیمتی روی RSI میشه سقف پایینتر. ببینید در RSI سقف دومی از قبلی پایینتره، در حالی که روی قیمت بالاتر بود. پس ما اینجا یک واگرایی داریم. مثال سمت راستی، ببینید قیمت یک کف پایینتر زده، این کاملا مشهوده، به چشم میاد. ببینید کف پایینتر زده، اما RSI یک کف بالاتر زده، یعنی از کف قبلی بالاتره، دقیقا خلاف اون چیزی که روی قیمت اتفاق افتاده. پس ما اینجا هم یک واگرایی داریم. دوستان در حالت کلی ما دو نوع واگرایی مثبت و منفی داریم. خب واگرایی مثبت چیه؟ واگرایی که معمولا بعد از ریزش قیمت تشکیل می شود و نشان از پایان ریزش و برگشت روند را دارد. سیگنال خرید. دوستان واگرایی مثبت برای ما سیگنال خرید هست. خب و معمولا بعد از ریزش این واگرایی شکل میگیره. پس ما باید توی محدوده فروش اشباع، یعنی محدوده 0 تا 30 RSI دنبال این واگرایی بگردید. معمولا پس از تشکیل واگرایی مثبت روند صعودی می شود. پس تا اینجای کار ما واگرایی مثبت رو فهمیدیم. و اما واگرایی منفی، واگرایی که معمولا بعد از رشد قیمت تشکیل می شود و نشان از پایان رشد و برگشت روند را دارد. سیگنال فروش. دوستان واگرایی منفی رو توی محدوده خرید اشباع باید دنبالش بگردید. محدوده 70 تا 100 RSI. معمولا پس از تشکیل واگرایی منفی روند نزولی می شود. خب اینم از واگرایی منفی. دوستان یک نکته مهم رو بگم. این قسمت آموزشی در مورد مثبت و منفی بودن واگرایی صحبت کردم. خب اما اگه براتون سوال شده که کدوم واگرایی ها مثبت هستن، کدومش منفیه، چه شکل های مختلفی داره، اینو در قسمت بعدی کامل توضیح میدم. پس جواب این سوال شما در قسمت بعدی، یعنی انواع واگرایی ها، کاملا بهش پرداخته میشه. خب بریم برای ادامه آموزش. دوستان الان میخوایم در مورد اعتبار سنجی سیگنال های RSI صحبت کنیم. اینکه کجا سیگنال فروش داد برای ما معتبره، میتونیم روی اون فروش بزنیم یا خرید بزنیم و در مورد این موضوع. ببینید واگرایی مثبت چه زمانی معتبر است؟ زمانی که در ناحیه فروش اشباع تشکیل شود بین 0 تا 30. به زبان ساده تر هر چقدر به 0 نزدیکتر باشد اعتبار بالاتری دارد. خب دوستان من شکل اندیکاتور RSI رو برای شما اینجا طراحی کردم. ناحیه خرید اشباع 70 تا 100 و ناحیه فروش اشباع 0 تا 30. ناحیه قرمز رنگ. خب واگرایی مثبت گفته شد که زمانی که در ناحیه فروش اشباع تشکیل شود بین 0 تا 30. به زبان ساده تر هر چقدر به 0 نزدیکتر باشد اعتبار بالاتری دارد. مثال ببینید دوستان این واگرایی داخل ناحیه فروش اشباع یعنی بین 0 تا 30 تشکیل شده، اعتبارش برای ما بالا هست و میتونیم روی این واگرایی سیگنال خرید دریافت کنیم و خرید بزنیم. و گفته شد هر چقدر به 0 نزدیکتر باشه برای ما اعتبار بالاتری داره. اما هر چقدر RSI، خب هر چقدر واگرایی مثبت، در مورد واگرایی مثبت دارم صحبت میکنم. هر چقدر واگرایی مثبت از ناحیه فروش اشباع یا ناحیه 0 تا 30 فاصله بگیره، هر چقدر از این ناحیه دورتر بشه اعتبارش پایینتر میاد، یعنی احتمال استاپ خوردن اون معامله زیاده. پس اینجا در مورد این صحبت میکنم. این واگرایی بالای میدلاین رخ داده، بالای 50 رخ داده، پس برای ما اعتباری نداره. پس روی این حساب باز نکنید. ما در مورد این داریم صحبت میکنیم که این اعتبار داره برای ما. خب بریم برای واگرایی منفی. واگرایی منفی چه زمانی معتبر است؟ زمانی که در ناحیه خرید اشباع تشکیل شود بین 70 تا 100. به زبان ساده تر هر چقدر به 100 نزدیکتر باشد اعتبار بالاتری دارد. خب اینجا واگرایی روی محدوده خرید اشباع شکل گرفته بین 70 تا 100.
برای ما معتبره. روی این واگرایی ما میتونیم سیگنال فروش دریافت کنیم و فروش بزنیم. اما این سمت راستی ببینید از ناحیه 70 تا 100 فاصله گرفته، حتی زیر میدلاین تشکیل شده. خب ما روی این واگرایی نباید فروش بزنیم، نباید روی این پوزیشن سل بگیریم، احتمال استاپ خوردنش به شدت بالاست. خب دوستان، تا این لحظه ما یاد گرفتیم که واگرایی کجا رخ بده برای ما اعتبار بالاتری داره. اما در رابطه با ویژگی های یک واگرایی خوب که به ناحیه اشباع نزدیکتر هست چیه؟ دوستان این موارد 100% رخ نمیده ها. من دارم میگم که معمولا این ویژگی ها رو از خودش نشون میده. هر چقدر واگرایی به ناحیه اشباع نزدیکتر باشد اعتبار سیگنال بالاتر میرود. خب اعتبار سیگنال برای ما بالا میره، معامله کمتر باز میماند، قیمت سریعتر به هدف میرسد. دوستان یعنی از نظر زمانی خیلی زود اون پوزیشن به تارگتش میرسه، پس معامله کمتر باز میمونه. این نیست که یک پوزیشن باز کنید چند ساعت منتظر باشید تا به هدفتون برسه. پس از تغییر روند کندل ها بلند و پرقدرت هستند. معمولا بعد از واگرایی که توی منطقه اشباع شکل بگیره کندل های پرقدرتی ساخته میشه. معمولا اون کندل ها شادو ندارن یا خیلی شادوشون کوچیکه. احتمال استاپ خوردن کم می باشد. خب اینم واضحه. و نکته مهم، هنگامی که RSI در محدوده اشباع است از باز کردن معامله در جهت روند خودداری کنید. خب این یعنی چی؟ دوستان این خیلی مهمه ها. ببینید این میگه که مثلا وقتی که RSI توی منطقه فروش اشباعه، یعنی ناحیه 0 تا 30، وقتی RSI توی اون محدوده هست نباید به فکر فروش باشید، نباید به فکر پوزیشن سل باشید. این ریسکش خیلی بالاست، چون که هر لحظه ممکنه قیمت برگرده بالا و برعکس. هر بار که RSI توی محدوده 70 تا 100 هست شما نباید توی اون ناحیه به فکر پوزیشن بای باشید، نباید اونجا خرید بزنید، چون که احتمال ریزش قیمت خیلی زیاده. و اما هر چقدر واگرایی از ناحیه اشباع دورتر باشد معمولا این ویژگی ها رو داره. 100% نه ها، معمولا این ویژگی ها رو داره. اعتبار سیگنال پایین تر می آید، معامله بیشتر باز میماند، قیمت دیرتر به هدف میرسد. مثلا یک پوزیشن توی تایم فریم 1 دقیقه‌ای باز میکنید. اگه واگرایی به ناحیه اشباع نزدیکتر باشه که مثلا نهایتش توی 1 رو به هدف میرسه، اما اگه از ناحیه اشباع دور باشه این پوزیشن در تایم فریم 1 دقیقه ممکنه تا حتی نیم ساعت هم طول بکشه تا به هدف برسه. پس از تغییر روند کندل ها ضعیف هستند. معمولا کندل های بیسین شکل میگیره، کندل ها شادوشون بلنده، یک روند بیجون و با شیب کم تشکیل میشه و معمولا کندل های پرقدرت بلند نمیبینیم. توی این حالت احتمال استاپ خوردن زیاده و اینم مشخصه دیگه، احتمال اینکه پوزیشنتون استاپ بخوره بالاست. دوستان توضیحات این قسمت آموزشی تموم شد، بریم برای مثال ها. خب مثال اول دوستان، قیمت اینجا کف پایین تر زده، یعنی کف دوم پایین تر از کف اولیه، اما RSI یک کف بالاتر زده، کف دوم بالاتر از کف اولیه. ما اینجا یک واگرایی مثبت داریم، توی ناحیه 0 تا 30 تشکیل شده، اعتبار بالایی برای ما داره. و اما نتیجه کار، ما اگه اینجا خرید بزنیم، اولا که ببینید کندل های بلند، کندل هایی که شادوشون خیلی کوچیکه یا اصلا شادو ندارن شکل گرفته و اینکه توی فاصله زمانی کم به تارگت میرسه، ببین بالا رسیده. پس این یک مثال خوب بود برای شما آوردم. دوستان در رابطه با اینکه نقطه ورود این الان کجاست و کجا حد ضرر رو بذاریم توی قسمت های بعدی کاملا دربارشون صحبت میکنیم.
پس نگران نباشید. بریم برای مثال دوم. اینجا قیمت سعودی کاملا روند مشهوده، سقف های بالاتر، اما RSI سقف پایین تر زده. ببینید قیمت چه شیبی داره، اما RSI اومده شیب منفی به خودش گرفته و سقف پایین تری زده. پس ما اینجا باید دنبال پوزیشن سل باشیم. از اونجایی که این واگرایی توی محدوده 70 تا 100 شکل گرفته، اعتبارش زیاده و نتیجه کار رو میبینید قیمت ریخته حتی تا این پایین اومده. بازم میگم اینکه نقطه ورود الان اینجا کجاست، حد ضرر کجا قرار میگیره، تارگت کجا قرار میگیره، در قسمت های بعدی دربارش صحبت میکنیم. قسمت های خیلی جذابی هستن، یکم صبر داشته باشید. بریم برای مثال بعدی. مثال سوم. دوستان اینجا قیمت یک روند صعودی داره، کاملا مشخصه. کف دوم از کف اول بالاتره، اما RSI کف های برابر زده و کف دوم اگه دقت کنید یه مقدار پایین تر از این کف هستش. این واگرایی توی محدوده 0 تا 30 رخ نداده، اما خب زیر میدلاینه و نزدیک 30 هست، برای ما قابل قبوله و نتیجه کار رو دارید میبینید. اگه اینجا یک خرید میزدید، پوزیشن بای باز میکردید، قیمت روند صعودی رو ادامه داده و وارد سود میشدید. مثال چهارم. دوستان قیمت تقریبا سقف های برابر داره، اما اگه با دقت نگاه کنید سقف دوم مقداری پایین تر از سقف اولی هست، اما RSI سقف دوم بالاتره. اینکه چرا این سقف رو در نظر نمیگیرم یا این سقف رو در نظر نمیگیرم، ببینید ما داریم با قیمت پیش میریم. اینجا برای ما مهمه، یعنی اینجا سقف قیمتی بوده و الان دوباره داره بهش میرسه و کاری به این سقف‌های وسط ما نداریم، چرا که RSI هنوز توی این ناحیه RSI به منطقه اشباع نرسیده. خب اینجا RSI به منطقه اشباع رسیده و گفتم وقتی که اینجا باشه انتظار کندل های پرقدرت و بلند رو داریم که اینجا دیدید توی لایو مارکت بوده، همون لحظه من شات گرفتم. اینجا اگه پوزیشن سل میگرفتید بلافاصله وارد سود میشدید. و باز هم میگم اینکه نقطه ورود این کجاست، استاپ کجا قرار میگیره، همش رو کامل توضیح میدم. خب دوستان قسمت سوم دوره آموزشی اندیکاتور RSI به پایان رسید. امیدوارم تا این لحظه آموزش ها برای شما قابل فهم و قابل درک بوده باشه. ازتون میخوام که نکته برداری کنید، بنویسید و حتما مواردی که تا الان یاد گرفتید رو روی چارت دنبالش بگردید و اونا رو تست کنید، ببینید واکنش قیمت چطوری بوده، خودتون رو بسنجید. و یک نکته مهم در مورد این قسمت، لطفاً اگه درباره این قسمت سوم دوره آموزشی سوالی هست و جایی از این ویدیو هست که شما نفهمیدید اون رو، یعنی براتون سوال شده، حتما داخل کامنت ها سوال خودتون رو بپرسید، من حتما جواب میدم. شما رو به خدا میسپارم، خدا نگهدارتون باشه.